دلایل پنهان مجرد موندن بازیگرای مشهور. بسیاری از بازیگران با وجود اینکه سنشون از 40 سال هم گذشته ولی تن به ازدواج نمیدن. این موضوع رو بارها در برنامه‌های مهمان محور تلویزیون که همون دوره همی باشه و خندوانه دیدید. بسیاری از بازیگرا در مواجهه با این سوال که چرا ازدواج نکردی، پیدا نکردن گزینه مناسب، نداشتن وقت یا بهانه‌های دیگر رو میگن. اما آیا واقعا مسئله این هستش یا مشکلات بزرگتری رو در این مورد دارن؟ به نظر شما دلیل مجرد موندن چهره‌های مشهور چی میتونه باشه؟ امروز هم یک موضوع جنجالی رو داریم، شما هم یک مورد به مورد ما اضافه بکنید. سلام، مریم هستم، یک روانشناس و مربی حرفه‌ای در آنتاریو کانادا. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه جنسی و عاطفی خودتون رو داشته باشید. من رو خوشحال میکنید که ساب و لایک بکنید و حتما زنگوله کنارش رو هم بزنید تا هر وقت ویدیو دادم شما دوست عزیزم خبردار بشید و بیایید ببینید چه ویدیوی عالی دیگه‌ای گذاشتم. با من همراه باشید، همتون رو دوست دارم. چرا برخی از بازیگران اهل ازدواج نیستن؟ متاسفانه بعضی از سلبریتی هایی که ازدواج کردن بعد از مدتی جدا شدن و دوباره به همون زندگی تنهای خودشون رو آوردن. در این ویدیو میخوام مجردهای سینمای ایران رو معرفی کنم، البته چند تاشون رو، و به این موضوع بپردازم که چرا برخی از بازیگرای اهل سینمای ما ازدواج نمی کنن. آیا این یک تصمیم خودخواسته است یا شرایطی وجود داره که نمیتونن؟ این تصمیم چه تأثیری روی جامعه میذاره؟ حالا به نظرتون سینمای ایران چند مجرد نزدیک به 40 یا بالاتر داره؟ آیا این اتفاق فقط بین مردای بازیگر رایج هست یا شامل حال خانوما هم میشه؟ پاسخ همه این سوالات رو با من همراه باشید تا بتونید دریافتش بکنید. الناز شاکردوست، سن 40 سال، یکی از معروفترین چهره‌های زنان سینمای ایران هستش که در سال 97 موفق شد سیمرغ بلورین بهترین بازیگر زن رو هم دریافت بکنه برای فیلم شبی که ماه کامل شد. نظرتون در مورد بازی الناز شاکردوست چی هستش؟ درباره ازدواج نکردنش گفته هرگز به ازدواج فکر نکردم و درباره ازدواجم این رو هم بگم که من اونقدر فالوورها و هوادارانم رو دوست دارم که همیشه با حمایت‌های اونها روحیه و انرژی مضاعفی رو میگیرم و اگر روزی قرار باشه هر اتفاقی در زندگی شخصی من پیش بیاد مثل ازدواج، شخصا این حق رو به فالوورام میدم که در صفحه شخصیم اون رو اعلام بکنم. نظر الناز بودش. نیکی کریمی، سن 53 سال. نیکی کریمی متولد 1350 هستش. او یکی از موفق ترین هنرمندای سینمای ایران هستش با کسب این همه موفقیت، اما هنوز مجرده و شریکی برای زندگی خودش انتخاب نکرده. پاسخ او به این سوال که چرا مجرد هست و چرا ازدواج نمیکنه این هست که سوال شما دور از نزاکته. البته من با ایشون موافق هستم، اما مردم کنجکاو هستن تا ببینن چرا ستاره های سینماشون ازدواج نمی کنند. پژمان جمشیدی، سن 47 سال، فوتبالیستیه که در عرصه بازیگری میدرخشه. میتونیم بگیم که پژمان جمشیدی این روزها برنامه‌هاش رو و تمام روزش رو در تلویزیون و سینمای ایران داره سپری میکنه. با این حال او هم جز بازیگرای و افراد مشهوری هستش که هنوز مجرد هستش و تنها زندگی میکنه. پژمان جمشیدی در برنامه دوره همی دلیل مجرد بودنش رو اینطوری بیان میکنه: تا 30 سالگی دوست داشتم که در کنار پدر و مادرم باشم و اونها رو تنها نذارم،
چون برادرم به خارج از کشور رفته و خواهرم هم ازدواج کرده بود. مراقبت از پدر و مادرش رو بیان میکنه. به نظر شما پژمان جمشیدی چی کار میکنه که همه دوستش دارن؟ قبل از اینکه به ادامه ویدیو بپردازم با ساب و لایکتون ازمون حمایت بکنید. دمتون گرم. شما تا این کار رو انجام بدید اجازه بدید منم یه نوشیدنی میخورم. ممنونم عزیزای من. بریم برای ادامه ویدیو. هانیه توسلی سنش 45 سالشه. او متولد 1358 است. هانیه توسلی کارشناسی نمایشنامه نویسی رو از دانشگاه آزاد اسلامی تهران گرفته و در گفتگو با مجله پردیس در پاسخ به این سوال که آیا برای ازدواج کردن و مادر شدن برنامه‌ای داری یا خیر گفته مادر شدن به نظر من فداکاری خیلی بزرگیه و مسئولیت بزرگتری هستش. من هنوز این قدرت رو در خودم نمیبینم. کدوم یکی از این افکار یا جملات درست میتونه باشه؟ با من همراه باشید. اثر فضای مجازی. همیشه ستاره ها و سبک زندگیشون برای عده‌ای از مردم جذاب هستش. تعداد بالای دنبال کننده های اونها در شبکه‌های اجتماعی نشون بر این ادعا هستش. با این حال چیزی که بیشتر از هر چیزی اونها رو ستاره میکنه مجرد موندن بعضی از اونها هستش. اونهایی که با این همه طرفدار بالای 40 سال عمر کردن و هنوز انتخابشون تجرد هستش. جالب اینجا هستش که همگی چه زن چه مرد خودشون رو بیمیل به ازدواج نشون میدن، ولی دلایل بیشترشون یکسان هستش و خبر از نداشتن آمادگی‌های لازم برای متأهل شدن هستش. پیدا نکردن گزینه‌های مناسب رو میدن. جوری هم میگن هنوز دیر نشده که انگار سن ازدواج مهم نیستش. آیا میتونه یک فرد بالای 40 سال بگه هنوز دیر نشده؟ نظرتون چی هستش؟ به من بگید که یه فرد بالای 40 سال یا 45 سال هنوز بگه من هنوز آمادگی ازدواج رو ندارم. این واقعیت داره یا نه؟ مسئولیت گریزی از تشکیل خانواده. ازدواج نکردن برخی از ستاره ها با توجه به سن بالایی رو که دارن در وهله اول به مسئولیت گریزی اونها اشاره میکنه. ازدواج به خودی خودش یک عالمه مسئولیت رو میطلبه. این خیلی خوب هستش که اونها به این مسئله اشراف دارن، اما به نظر میرسه فرار از اون راه حل درستی نیستش، به خصوص با توجه به جایگاه خاصی که اونها دارن و تأثیر فراوانی که روی جامعه یا جوانها و هوادارانشون میذارن. ترس از صمیمی شدن. علت بعدی رو میتونیم در ترس از صمیمی شدن بدونیم. ازدواج یعنی شراکت همه چیز بین زن و شوهر و این شراکت صمیمیت زیادی رو میطلبه و میتونه برای هر کسی دلهره آور باشه. بنابراین چهره‌ای که برای بازی در هر فیلم باید روزها حتی ماها با افراد روزگار رو بگذرونن، ازدواج کردن براش خب کار ساده‌ای نیست. زندگی در منطقه امن. یک دلیل دیگه میتونه ترس از دست دادن منطقه امن باشه. معمولا انسان‌ها به سبک زندگی که دارن خو میگیرن، به همون شیوه زندگی رو عادت میکنن. این اتفاق در ذهن تشکیل میشه منطقه امن هستش. فردی که سالهای طولانی مجرد بوده و تنها زندگی کرده به این منطقه امن دست پیدا کرده و حتی فکر ازدواج یعنی از دست دادن منطقه امن براش میتونه باشه. داشتن معیارهای گوناگون. دلیل دیگه که میتونه معیارهای خاص و عجیب برای انتخاب همسر باشه، تعدادی از معیارها بیشتر به فیلم‌های تخیلی شبیه است تا واقعیت. غرق شدن در این افکار رفته رفته فکر فرد رو دچار یک وسواس میکنه و این افکار نمیتونه نتیجه خوبی رو برای
فرد داشته باشه. افراد مشهور نسبت به بقیه مردم خیلی بیشتر به این تصور اشتباه دچار میشن و اگر کمی در اظهار نظرهاشون دقت بکنید به همین نتیجه میرسید. یک توصیه مهم به جوونا: دوست عزیز، قرار نیست اگر شیوه پوشش، حرفه هنری یک ستاره برای شما جذاب هست، سبک زندگی شخصی اون هم یک الگوی شخصی برای شما قرار داده بشه. فراموش نکنید که اونها افرادی هستند که ما از بیرون فقط ویترین و ظاهر زندگیشون رو میبینیم. ازدواج نکردن اونها نباید باعث بشه جامعه هم چنین فضایی رو تجربه بکنه. هرچند این روزها به دلیل مشکلات اقتصادی صحبت از ازدواج کمی سخت به نظر میرسه، اما با یک برنامه‌ریزی درست میتونید این سد مشکلات رو کمتر بکنید و یک آرامشی رو دو نفری در یک محیط امن داشته باشید. به نظر شما دلایل مجرد موندن چهره‌های مشهور چی میتونه باشه؟ یادتون نره ساب زنگوله رو بزنید. ویدیوهایی که در انتها به شما نمایش میدم حتما ببینید. دفعه بعد همتون رو میبینم.